مهر ماه 1328 مصادف با تاریخ سرودن یکی از زیباترین شعرهای داستانی در تاریخ ادبیات معاصر فارسی است. از شعر رهی معیری با شما صحبت میکنم. شعری است که هر موقع برای دوستان عزیز خوندم اونها لذت بردن و من هم در لذتشون شریک شدم و امروز به همین مناسبت تصمیم گرفتم که این شعر داستان زیبا رو برای شما هم بخونم، برای دوستان بعضن نادیده خودم، تا شما هم لذت ببرید و پیام داستان در ذهنتون بمونه. میدونید که استاد رهی معیری بیش از هر کسی شیفته شعر سعدی است. به همین خاطر خصوصا در غزلیات خودشون از شیوه زیرکانه و رندانه سعدی در سخنوری استفاده میکنن و خصوصا کلام استاد هم حالا با تعبیر متفاوت و امروزی تری مثل استادش سعدی نوعی کلام سهل و ممتنع هست. البته این به این معنا نیست که شاعر فقط به تقلید از سعدی بسنده کرده باشن، پیچیدگی ها و نازک اندیشی های سبک هندی رو در شعر ایشون بعضن مشاهده می کنیم، رگه هایی از عرفان مولانا و قسمت های اعجاب برانگیز و سحرگونه ای از کلام حافظ هم رد پاش از سبک عراقی در شعر استاد رهی معیری به زیبایی دیده میشه. دیوانی که دست من هست خب جامع تمام شعرهای استاد رهی معیری هست که با بیت بسیار زیبایی از ایشون مزین شده. پشت جلد کتاب تارپود هستیم بر باد رفتم ما نرفت، عاشقی ها از دلم، دیوانگی ها از سرم. شعری که امروز برای شما میخوام بخونم مثنوی هست و داستانی است که در دل خودش یک مطلب زیبا و داستانگونه رو، یک تمثیل زیبا رو بیان میکنه از پیرمردی که عمری رو با رنج و فاقه و اندوه سپری میکنه، غافل از اینکه گنج جایی به جز زیر پای خودش نیست. خب حافظ بیت معروف و زیبایی داره با این عنوان که سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. در کتاب مائده های زمینیان درجید، اون کتاب بی نظیر و خواندنی فرانسوی هم که ترجمه خوبی از جلال آل احمد به فارسی شده، جایی می خونیم که میگه انسان به دنبال نوری میره که خودش در دست داره. با این توضیح این مثنوی زیبا و شنیدنی رو همراهی بکنید. عنوان شعر هست گنجینه دل. چشم فرو بسته اگر وا کنی، در تو بود هرچه تمنا کنی. عافیت از غیر نصیب تو نیست، غیر تو ای خسته طبیب تو نیست. از تو بود راحت بیمار تو، نیست به غیر از تو پرستار تو. همدم خود شو که حبیبت خودی، چاره خود کن که طبیب خودی. غیر که غافل ز دل زار توست، بی خبر از مصلحت کار توست. بر حذر از مصلحت اندیش باش، مصلحت اندیش دل خیش باش. چشم بصیرت نگشایی چرا، بی خبر از خیش چرایی چرا. سید که درمانده ز هر سو شده است، غفلت او دام ره او شده است. تا ره غفلت سپرد پای تو، دام بود جای تو، ای وای تو. خواجه مقبل که ز خود غافلی، خواجه نه ای بنده نامقبلی. از ره غفلت به گدایی رسی، ور به خدایی به خدایی رسی.
پیر تهی کیسه بیخانه ای داشت مکان در دل ویرانه ای. روز به دریوزگی از بخت شوم، شام به ویرانه درون همچو بوم. گنج زری بود در آن خاکدان، چون پری از دیده مردم نهان. پای گدا بر سر آن گنج بود، لیک ز غفلت به غم و رنج بود. گنج صفت خانه به ویرانه داشت، غافل از آن گنج که در خانه داشت. عاقبت از فاقه و اندوه و رنج، مرد گدا مرد و نهان ماند گنج. ای شده نالان ز غم و رنج خیش، چند نداری خبر از گنج خیش. گنج تو باشد دل آگاه تو، گوهر تو اشک سحرگاه تو. مایه امید مدان غیر را، کعبه حاجات مخان دیر را. غیر ز دلخواه تو آگاه نیست، زان که دلی را به دلی راه نیست. خواهش مرهم ز دل ریش کن، هرچه طلب می کنی از خیش کن.